چه؟ بیا چی خیلی؟ چشم؟ وی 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 هلنا شما پنده داری؟ بندک داری؟ آه پنده داری؟ دوستش داری؟ و پوستش حسی شه دیزی چشم خیلی تا من دسته بشونم گفت چه؟ اما باشو با پاش کنی؟ میتونی پاش کنی یواش اتنش کن یواش تو برای سنی اندوی سنی یواش تو ایتسنو با چیف درسه خب بخ زیرش بسیم نیسته بسیم نیست زیرش؟ ها؟ چه دوری کنی؟ کامونش نه ماما زیرش که دیگه اون کنمون گوشته مکو بریم برای اون طرف بریم بریم با شام بریم برای عقب بشیم بریم مان این چشکلک میبود پین غذا یه سیلهی غذا اما به نکات تو که نشون منو نه ماما بیا هویزه پاچ کنیم غذا نمیگیره بالا نیست چی نیستم؟ بالا نیست شیشه نشکن
نیش که ماما تو اون سفتنه چی کنیم ماما شاهان شاهان هاکن داشت ماما این خوابه هم میره زوره خواهم میره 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 بيري سافر ده بس هذا اللي عم بيعمل سنة ده أساسا يا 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 ده أساسا يا وين هرجع مثل اما بوی میشم نیخوای کنیم شوهر اما نیخواه هلا بود سازینه بیا اگه چی خواهد ماما؟ ها زوره خواهد الان تا جیل بو من نیخواه سنا به خوش میزه ما شیرینه اینه ده کامل تده همجور دارم شروع Hakan, biraz fazla konsantrasyonu da der gidiyor.
برا مثلا ما اساسی سم تجيك فنده شيء ما درست حاضر ما تيش مرة یکی خوابه والله نهار مورد آماده ببین کام کن اون جای کار دارم ها بابا تو خرام برو استخ اون رو رنگ استخ اون واسه برای جای گم حرکت تو میدانم استخ والا با مو ببین. کار نمیکنه بیا بیا ببین کولو استخ با حاکم با هم میبریم تو بابا نهار شده فاطمه آی بهش بیده درست زرش پلو بهتره هستی بسیار یوری؟ با قشنگ شکل داشت با الان رفتی بیا لوردی میچینی رو نه؟ نه بالا به همیشه پرسه چه ها کنه نید؟ نامش بیرون نیستوش نه حیات شما نداشته باشه ما خواهد ما کار برداری؟ تو چه اجازه سی؟ دیوار پشتی اصلا وظیفه ما نمیشه درستش کنیم این اوی چی هم دیدی وظیفه ما نمیشه درست کنیم هرچه نزیم پلاسترش شه خیلی پلاستر نشه یا مجبور رو بیم پیاشی اومد هی اون رو سواد چه اونو بسیار بیام پس آن به دیر اومد دی ما اینه کارچی بدیم همه هلا هلا اومد دناله احساس خون اینش پلاسترش ما خون مجبور رو بیم درستش کنیم خب نماست حالا هیچی او دوغابی چو داریم دوغاب های ذره خراب شد دوغاب خراب شد دوغاب اصلا خوب شد این سایت خیلی درسی مالا هزینه شد مامان بکنم هزینه کنیم اما رضا بشکرم به ما یه سنه هزینه شدیم اگه نه درسی خیلی
دستتون رو بشورین بدو هاکم هاکم بیا ماما سفره پک کردیم بیه مناسب خدید دست خیلی زوره دست چپشو بیایی کسی بیایی شاهم بیرون هجوته فعلا چه خیلی میگی فرش قاسمش قردین داختر دیدیم در نبوبی حسیده چه اتاق زیره نشون سریش خب ایسی بیامنان سدونی انازه لباس انازه نبزن با من تریم آنش هم بزن خیلی کسته رو کسته نه انازه بزن نه ایران نه سرهم شدید نه یه سانتیمتر فضا هست یه سانتیمتر دیگه؟ ها 3 متر یه سانتیمتر بشه فضا هست این 3 متر سرشون سگو سرشون اگه نزنی مثلا بر اساس یو ایتریش اندازه شد زنی خیلی مهمه یه نزنی هستن اصلا یه مهمتر یه مثلا نزنی همسه شانسی زنی تو میتونه سنگ شاد بده اصلا مثلا پشتشو بیشتره پشت بدا مازنی کاری بیشتر سیمانتو لباس محلی الان هر سال لباسی دوزان بوده خب یکی روش باشو قشنگش چیپه بیشتر مثلا خیاطه اگه یه نش خراب دارم مطمئن بوده چی کنی آتید لباس ماما مکو سین موقعی چی باید پارسن دورش بزنی خیلی جوزی یه قارن بلندیه و پارسش هم چند سوم کارالو زیرو خیلی مهمه یعنی یه بلند نبوی میخواد دختر واسه کنه اقتضاره این ایشون و ایشون تا الان سرشونت ایره به استبویه خیلی اقتضار ایره عقب هم رو بازن اقتضار قشن بین ایشون خب ایشون شد دونو الان اندازه شد دونو بزنیم ولی من پارسن اونو کلوشه پارسن سیتی کنسیبت الان تقریبا 34 ولی بر اساس مثلا پیچل و وزن خود باید تشخیص بدید این الان مثلا درستی میده 90 فایده خب اغلب اون چه 86 تا 90 فایده ایرو معمولا 28 تا 30 داره میخواد سرشون بالا هم داری
اگه مثلا نیتریاش اندازه بزنی اگه یاد بگیری هم خیلی خوبه. در بالاخره 10 تا دستش بدوزی اندازه‌شون یاد یاد بگیری. هست. همیو. مثلا اونی که مثلا الان مثلا تا هیچ جوری دیزاین مثلا بالاشون از بیشتره 32 تا 34. اونی که یه ذره پرتره در نهایتش تا 36. الان مثلا یه ادیاتیمو مثلا یه جمعه آره مثلا یه درست قسیم بخوام 40 تا زیرش 40 تا خیلی زیاده. یه خیلی مهمه. خب میگم همینه. بعضی واسطه دینو اینشون خوب داره. تا یه خونه دست بتون سپم. الان اصلا این اندازه اصلا. الان بقیه اندازه میزن. اندازه دامن رو بزن. سیکو به هیچ عنوان اگه لباس قوی و برش نبی اندازه‌شو میزنی. باید بسخرش. یه تومونی وش بود که نوع پاش بخواب بگه تومون هر جا چی بندی با همون رو بوندش به بقیه اندازه خود با بزنی. همیشه هم 1 سانت بودی خب 1 سانت با کف زمین تومون باید فاصله داشته. باید درست تاسه هر جایی که میخواهم این خود متر بجره بخواب هر جایی که مثلا تومونی بنده بوده خب به تومون چه کوتاه بیاد چه بلنده بود برش همون جایی که بندش مهم اون چه مرشه خب از زیر ایجاری پایت هم جفت کن پایت هم جفت کنی سیگان باشن ایون یه 5-6 سانت این طرف در 1 سانت با زمین فاصله داشته فهمیستی؟ زومن هم اون سر مثلا اندازه تومون نقش نمیزنی زومن هم تری بزنی از زومن رو برش نمیگلی همیشه باید سر کنی چیه اینی و یه تومونی و پاش بود خودم این طرف از تومون پاش نمید. یه واضح کنی ای دختر خوبه بود که هم مثل مشتری رو بر معرفی کنی بکشم استادی کنی شاید که بعد اندازی عجیب سیکون خیلی درآمد خیلی خوب خدا خیلی درآمدش بود تا الان مردم حاضر مثلا تا الان این حاضر نیست مثلا یه تیچ ایوری بفروشی بسونه قبول داری؟ الان مثلا این درست کلاس هم بفروشم نیستوننش مردم این منطقه همیتوننش ولی سی لباسی چه سیرنه هر دست مزیت بگو حاضرم بید لباس اکثرا ایسونه خیلی ایسونه الان اینقدر جیرونه و بیده بگی خب بایی بدوش مثلا اینقدر لباس هم جیرونه و بیده ولی مثلا سیشون مهمه چه لباس مراسم داشته مون لباس عروسی داشته مون لباس مجلسی داشته مون خیلی سیشون مهمه حتی اونه چه پیل نرانه اکثرا همه لباس ایسونه ولی قشر خاصی یا مثلا آرایشگاه بارچلا فهمیسی؟ اومد گران آرایشگاه سیتن نخوبه الا چه خیاطی بلدی بیا همین خیاطی ماما نه دو تا تیچه نمیدونی ماما یه چیه بینی چون؟ آره ماما مثلا ایور بگیریش او ولی هم سر درسته سکن الان تو یکی پارچه کوش شده کوش شده ماما الان نه میشه چیه سرش شده الان یه باب چشی بالا از زیرش این بزنی از زیری زیری چشی بالا الان چیه سرخم فهمیسی؟ الان این چیه خیلی مهمه الان چیه مامان سرخ ها چیه ها کنه بینه ده کوینش داشته خب سکن اگه تو مثلا بخیر پارچه نمیتونه پند کنی این دو تا تیچه خود بینی سر هم جمعه چه فهمیسی؟ سینه بیزافه نه دور سینه درازا شد درازا خب 5 سانتی رو 10 سانتی رو 15 میگه معمولی اینجا نه 15 سانت هم زیاد 14 سانت بیا قیتینه اکثرا 15 گرم 10 سانت دمه سانتی 5 سانت هم الان ایرگی روی کتیش انصار کرده خود چیزی میره بده مثل شونه دورسینه نه با انگشتی جوری یا بدون انگشت؟ بدون انگشت بدون انگشت داری بدون انگشت با هم تا بس این دورسینهش 90 تا بودی خب 80 تا بود با 10 تا بود 90 تا نصف 90 بود 35 5 تا سیزای دوخت 5 یه بود 5 این خدا دونه کل نصف پارچه اضافه خب نصفه نه یا سی آستینی لش به کاری بری خب یا زینش به تومش
مثلا همیشه سعی که پارست یه جوری برش بزنی که اضافه نیایی. خب الان مثلا توی این تکه بیرس اوور بهتر نبید؟ دتا تیچه رو خب الان تیتری نیست یا آستین استفاده کن. همیشه زبط لبه ترچی داره. همیشه لبه ترچی داره. البته چه دیشه بجه سکو من الان لباس دوختم خیلی دوتم الان 7 سال لباس دوزم. ای یه ذره ایتون مثلا بالا دونه ویاسیده ایترام دختر راستش کنم. ولی مثلا سیتیچی اول ته باید سعی کنی که اول بار برشله کامل صاف یا دست پوریده. میشه 6 تا 7 یعنی بیشتری یا قیاس ها؟ تا 10 سانتی ها؟ خیلی کشید. خوش حداقل 6 اگه 6 چند تا بجوری پناش ایدی باشه بیشتر میده یارشه بیشتر ها یارش 10 تا 12 ولی خب سوزی ما دوزی نه از این بازگون تری بود درست تیری 2 سانتی برسی دوخت میمونه نه یه حرفیه یه تازه یه خشته به نظر تیا من الان شانسی زنم شوره اصلا کار اندازه الان خشتی زدی من تو دایره بزنی دایره‌ای نه دایره‌ای خیلی زیاده اصلا فکر کنم هیچ عنوان یه دایره‌ای بزن نظر مثلا فکر کنم یه دایره‌ای بزنه خیلی چون خیلی فرمش میشه صرفا گاهی ها مثلا اشتباهی ایرونش زیاده بیه بیشتر موقعی هم تنگی درایه تنگ شده درایه اوزه خیلی مثلا بازش کنی خرابی داره تا ایتری یه خشتی بزن یه خشتی نه یه معلومه و خیلی هم مثلا دمیجه که نه خیلی بهتره یه هفته من امتحان شدم یه جیرن امتحان شدم یه خشتی لباس محلی خیلی حالا هر زده یه سانت نیم سی طرف یه سانت نیم سی طرف 2 سانت خیلی کمش 2000 2 سانت نیم 3 سانت اول بار 2 سانت ایری جری بودی خب 2 سانت چی جلوفتی اوز اندازه سرشونه نمیدن حلقه 38 داری 38 بود 19 بودی خب الان باشه نصفش کن تقریبا ایری داره تا ایرو مستقیمیه ایری چون یه ذره شده خب همون کار جلو ایرو سری خط ما مشخصش کنی مثلا این یو سیه سی ای بود چند ای بود 15 2 سانت هم سی جای توخته بود سکو قشنگ زیره بعد ایرو شیدو 15 یعنی 17 خب ایره نمی از سرشونه ایره چزیه ایره چز شکنی فهمیسی؟ الان تا بخی تا ایره بجرش این مقدار اضافه پوفی بود همین پوفی بوی ها باقی از نتانشن باشه فهمیسی سواله؟ ایرش متوازن Go! تاوه آوش اینم ایری زنی ای برشت خوب بویه بگی خب دوستتن کامل یه نواخت رای دوباره همون کار چی برد شازم چی بود ولی یه الان هم پشت هم جلو یه چی بگی خب لاغره همین مسخون لاغره دوتاش یه اندازه زیرم ولی یه عده پشتشو بیشتره جلوشو کمتره جلونه کمتری زنی بگی خب کارا جلونه جدا جری این پشت مثلا میبینی بیشتره ایاد این چیز خیلی چی تاوه ها اونش ساقه الان مثلا ما یه دری دارم مدینه همیشه باید پشتش زدا دارم جلوش زدا دارم چون پشتش بیشتر خب پشتش چند سانت اضافه پشتش معمولا 2 سانت 2 سانت 2 سانت یا 3 سانت اضافه زیادتر داره. است. همیشه کلن به اندازه پشت دراشو اوسط زداش کن مثلا قسمت جلونه یه ذره بیشتر بزن فهمیسی؟ یه ذره مدوخ نرمی میسود نگاه میزه مثلا مدوخ با خیلی نرمتر همین نمو تو بکلی همون 2 تا تحت تامونه با هم چون بیا بالا ایپلاسش رو تحت نبکنی
سپنده بکنیم؟ این سپندی ها اول بار یه تحته ننی دو تا تحته کامل بود یه رو بلوتی چه ندستش نه یه چیش این بالا نه یه چیش چند تره نه یه چیش چند تره این بالا خب تیچه نبیاد تیچه این چیز خواهد کنیش نه خدا آستینه و هی دلوی سکو هنی رمتون هچه مسیتون خب یه نبینه تیچه ندستلیو مثلا زمش کسا میست چه ولده نه هیچ نه سکو سلی رکو هیچ در دست آلا شو داد یه نبینه تیچه نداد مثلش نه خب بزرگتر همچه بزرگی دازه سال یه داره کمیش که درده عزیزم چرخت کجا روشن میشه؟ مثلا بنیزم نه ازا خیصو قرمزش اینه سرکن با سرعت چند تری کار کنیم؟ خب با سرعت چند تری کار سرعتی بکنتر باشن خیلی تا آخرش باید بیسته و دوزیم درست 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 عوض کن بیایید چند تا دوخت بسید کاری نرشت چرخم خیلی اینتر پا دزرش پایش بچش برش بالا اختمه بود قشن عقب بازو انا بدون يستوي خيوتي كمان بیشتر پارچه خوش روی قرار راحت نیست نه باید یا یه ذره پایین بچش و عربیش هم همین اندازه و یه دوتا تنظیم کنی سرسه یارم و یه هم چشش نخن من خواهی نخدونی هم بالا پایینی ختم میامد سر برسی کسی که اولویت دوزه مثلا عقب تراسی ایتن خیلی بهتر بعضی فارسی اگه بخواد تو مجبوری ایتن بچشی بره الان مثل همینش چیه لامسه گفت وی دست میونه جلو ای دست همیشه ایری بیا و کار نه ایرو ایره مانع پارچه بود فهمیستی؟ فهمیستی ایتن یه ذره چری افتونش ولی عبیجا رو کشیش رچی هست قبول داری؟ سعی که باید خیلی راحت کار کنیم میبینیم؟ تخت سند زید سنش نده الان نیبو ازش که میتونیم این خیلی بید نه این خیلی موجه پایش حالا این 7 ساله باش کار میکنم این من پایم و با بکشون تا مثلا با سرعت حرکت کنه
ولی نه نه خیلی اگه خواستی چی ندارم چه قصدی داره تایی موسیقی این خواست ما بپرسم بهتش درسم خواهیم بی نه خیلی زیادیه سه تا سیزن داره سرسی خاصة تصدق سنخه هایم سنخ نیست؟ نه انسان نه خیلی سه تاشه نگاه کنم بهتر تا سه اگه اینش گذاشته باید اسم تنظیمش کنم موچی سرم هر کاش موتوی سر خود چه بسه ولی بازم نیمت طوری دومی الان ساعت جرون رو برینه بس موتور سر خودش بس دست دوم شد ما گو 25 تا بس می موتور جدا نیستم بیدی 17 میلیون سریش چند سال پیش پارسال جرون سریش موتور فکرشون زدایی خیلی جیرون بی یا دیگه نه موقعی جیرون بیامون جیرون بی جیرون بی این قسمت ببینی بره ایلی ایتسن داره اینجا یه تاسی دورم تبرا اینه داره اینه هم داره؟ اینه هم داره؟ اینه هم داره خب باشه همین اینه من بینی؟ جک نیستم ها همین سلیری کن یو بایو ایده تاسی تنظیم این اندازه دوخته اینه بینی خوشخشن زیره برای سیکم نسه چنده یه با تنظیم کنم ها بچرخ نمیش پیس گوشی خیلی پیس گوشتی کنم یکی یه نه هم موسیقی چه اینو ما یادم دا می تعمیر کن که همین هم در بودی نه همینه که باسه بیتر ولی به نظر زیاد تأثیری نداشت من معمولا با یه اینی کنم با همین یه فکر کنم دونی گانسه؟ همینی چی رو؟ می درجه دوختش رو ایکلشه بینی ها هرچی موسیقی که اینش کنی اندازه دوختش اینی کنه این موی توری بی یه نگرایم یک دوچمه ایتوی داشت بعد از بایو درشی دام نامی 3 درجه یه نارواسی نه نارش؟ نه خب همون ها تنظیمش قدیمی بابایی تنظیمش ایتن همتون داره ولی در نخوره بسی که برای داخلی حالتی که فشار بدی را داخل واسه یه قفلی بود واسه این از دوری کنی واسه اینجا خب ده همون سنو سیکا علامت بینی و اساس هم علامت درست شد نه یه ذره نسبت بیو قدیمی تره اینه داری باش کار کنی؟ اینو خوب برد خیلی زیاد تیرش میزنه یه دکتر ساعته بودی ولی بازم بستشی داره که پارسل بود مثلا از این پارسل اصلا تقریبا یعنی دوزه مثلا پارسلی کسی لباس مدرسه اون نخوی دوزه اون همیشه دوستشون خوده بین این همیشه دیچه نیلیسی پشت تیکه بخوره پشت منو با وسط بیده تاب وسطش الان زنش وسطش سیکن همیشه پارسل بشه عوض چی؟ موسوش عوض چی؟ نه سیکن یه همچین حالتی پارسل بشه قشنگ بشه بلاست من اصلا میزن مرا بیشتر وقتا سیب دوخت تا چه ایده در و خیلیه ایده راحت میان با بزنی نگم چه؟ نمیسی؟ اینو باید فرم هرچی هم شد دستیم شمشه جوری دیگه آدم هدیم رو بخوبه چه نیامزی بشم الان درزله چه رو بازم بده همیشه دست گرم به یه روی داخل پارسل یه رو
دوستش دارم سکو یه نقشه سن موچه میجوره یه ایرو ساعت پارسن شول چجوری چرخ هر طرفی خوش دوست داری رو فهمیسی؟ خب سکو الان یه درز ایرو درس بعدش نفته یعنی یه درز دش من الان در اندازه یوی کلن مزنیم چون بر اساس هیکلش مثلا تقریبا شبیه خمه دونم چه اندازه لیکسن آسیش مثلا اکثر دازنی جوری اندازه‌شو شبیه خمه مثلا ایران لباسی میزنه فقط اندازه خمه زنه مثلا ایران میانه بگه پس لباس اتفاقا هم موقعیان همون مشکل رو اینه داخل تفاهم داغون تربیه نه یاد دیدم انشالله چیکار تا خوی دوزی بگم یاد دیدم انشالله در یاد بجوری چون الان زحمت خراب خیلی لباس یعنی اکثرا مثلا مخمل سند از لباس بردنیتش یه سره چون پیرشو چت به خاطر همون برشه اگه برشت خوبه سکر این قسمت اینی 4 تا انگشتی 4 تا انگشت باز فهمیسی؟ دوخت از زیری زنی یه دوخت موچه میزنه دونی خوب سنیفه ای سنی دوزشو؟ یه ذره ترکی بوده کم رای بیسته خیاط معروف یه چیه اوزل بی یه قدیمه ازتون چه خورده یارش دام بی حالا دوختشون شون احتضار مو با چرخ تو تا پا بیفتم یک پارس اضافه نمیزنی؟ واسه اضافه نزنیم برای همون قسمت نمیام کسی سرشم برای پوسته دیگه خب برای از روی نیفه ای شروع کن 98 تا همیشه هر تنتین 3 تا اندازهش بزن یه چی او درزه چی ای درزه چی هم بزن 4 تا یا 5 تا بخیر بزنی ایتون خود جیتی بود از همون تا قسمت پایین 98 خیلی خوبه خب یه ذره بیشه طرف خوبه مشخصه زمش که طرف بیا وسطش یه ذره اوری یه سانت رفتی بالا خوب 98 هزار خوب میو سپارتا همون قسمت واسو هیتسن زمش که تلفون خب فاطمه مثلا الان سر قولیه نه سر قولی اصلا اندازه مزن کلا سر قولی اصلا نه موچه خواهی تنه زم نمیخواه سر موچه قولی اصلا اندازه مزن یه تیچه شد زن کن ایتیچه زن سیمانه اصلا پارچه ایتیچه سیمان طوری نی خواهی تیچه اندازه ده نه ای درزه گرام هر تحتین 3 تا اندازه رسیش فهمیسی؟ دست دردم یه ذره برای بالات خواهی سر چند نمیدش میخوام قشنگ همین سکشن اصلا کاری به درس خاصه نداشته بود هر جا خود تیتی بینی چه صافه برش کاده اندازی که اندازه میخوام خب نماشکی ایسی یه نبیجه بلند ایتونه زمیش کن وقتی حالتی برش یه اندازه بینیست یه سری درس کامل اگه دو تا راحت بسن به تلویزیونی ده بقیه چیزا تکسی کار باشه چیه می کاره کو چند مدل آستینه دویتیه و چند شده
سعی کنم نصف بیشتر مشتری نرم صحبت کنم باشه خدا هم بسنم گفتی دفعه بعدی چی هم دفعه بعدی چیه؟ یک کیلو که بسترت بود بخواه؟ یک کیلو نقشه اینجوری بسترت؟ با لاسه مشکل نداری؟ نه با لاسه مشکل نه فقط سیش مثلا خود زمتجوری بود یک کم علایه سیلی که راحت کسی نفرده و خیلی منظام میبرد یه چیش مثلا میش راحت بود کیلو من نکردم زیاده درست کنی سعی کنم مدار یه چند دستی برم شو بکن فقط تو اونشونه بدوزی خیلی تو اونه که صاف بدوزی تو اونه شام کاری نداری؟ شام خدا شام خدا شام خدا شام ای کار کنه دست میگیر خدا مام بای بای تو خاله خبره خدا خاله خبره بای بایش کن بیا بقیه میخوادیه بازش کنی تو؟ خدا بازش که تمام سنی ما این خاله زوره قرار بیا با هم خیلی یاد بگیره و انشالله با هم دو تا ساعت بریم لباس بزنیم ساعت ماما قشنگه Güzelce. ساعت خوشگل دوستش داری؟ خوشگله؟ Neden şahane? پتمت ساعت نراره؟ نه. مطمئنی؟ پتمت ساعت داره ماما ساعت چون کتیلوه خواهی نبید تا Sen بابا mi بیا de? تا بابا بیا بستش Da baba biraz vermiş. تا بابا Da ilgili. چشونه Da baba biraz vermiş. Başkını ilişkileri. تمام Vermiş. نه دستش بریم تا قرار دارم تاش بابای Çi olmadı. خاله زوره اومدش ما خاله زوره قرار بیا خیلی یاد بجام